نصف شد. نصف شد ببین، یعنی برعکسه. تغییرات رو دامنه همیشه برعکسه. ضریب دو بگیره نصف میشه، ولی یه ضریب یک دوم بهش بده باز میشه. نگاه کن، چهار پی میره. نگاه کن، این چیه؟ این سینوس ایکس دوم یا یک دوم ایکسه. کتابت به اینا نپرداخته. آره تست 99 میزنیم، گوش بده عزیزم. علتش همون ادپته شدن دامنه است. باید انتقالا رو بهتون درس بدم تا علتش رو بفهمی. یه کوچولو میتونم مثال بزنم. مثلا شما میدونید که قدر مطلق x وقتی یه دونه میره جلو میشه قدر مطلق x منهای 1، درسته؟ ولی وقتی یه دونه میاد عقب میشه قدر مطلق x به اضافه. چرا این اتفاق میفته؟ یه دونه رفته جلو، پس این باید منهای 1 بشه بتونه اون یه دونه که رفته جلو رو جبران کنه، چون الان ریشش 1ه. خود قدر مطلق x ریشش 0 بود، ولی وقتی اینا جلو عقب میرن فیزیکشون حفظ میشه، با همون قیافه حرکت میکنن، ولی تغییرات رو برد مستقیم همیشه. الان مثلا میگه قدر مطلق x به اضافه 1، باشن یه دونه میره بالا. میگه مثلا قدر مطلق x منهای 2، قشنگ دو تا میاد پایین. پس اینا انتقاله، اونا انبساط و انقباضه. یعنی یه موقع به من میگه آقا این الان خیلی قشنگه اینا، گوش بده. یه موقع به من میگه آقا 1 2 3 پی، 4 5 6 2 پی. حالا خود سینوس رو میخوام بکشم، تو پی دوم میشه 1، تو پی میشه 0، تو 3 پی دوم میشه منفی 1. اینا رو بلدم، دارم میبینم و میکشم. این خود سینوس ایکس. حالا اگه به من بگه سینوس ایکس منهای پی سوم، پی سوم میره جلو، پی سوم این پیه، یک سومش این میشه پی سوم، سینوس پی سوم میره جلو، یعنی همین با همون فیزیک فقط پی سوم میره جلو. فقط پی سوم رفت جلو، امتدادش هم اینجاست، اینم امتدادش، این شد سینوس ایکس من پی سوم. اگه من ایکس به اضافه پی دوم میاد عقب، مثل کوسینوس میشه. اما یه موقع به تو میگه آقا سینوس ایکس منهای 1، سینوس ایکس منهای 1، ببین سینوس ایکس منهای 1، یه دونه میاد پایین، تمام نقاط یه دونه میان پایین، همه نقاط یه دونه میان پایین، این شکل میشه، تمام نقاط یه دونه انتقال پیدا کرد، پایین بالا میره، خود سینوس، خود اون تابه. پس در انتقال، یعنی اون دوتای آخر سی و دی، یعنی اون تغییراتی که اینجا اعمال کردم، اینا انتقال جلو عقب بالا پایین، فیزیک تابه حفظ میشه، ولی اینا تابه رو جا به جا میکنه. حالا نگاه کن الان وقتی میگه سینوس 2x این نصف میشه دیگه تا پی میاد، وقتی میگه سینوس x دوم دو برابر میشه تا 4 پی میره. نگاه کن، خود سینوس x تا 2 پی میاد. اگه بگه سینوس 2 پی تا 2 پی سوم بیاد، یعنی 1 سوم شده. ببین 2 پی سوم یعنی اینو به 3 قسمت مساوی تقسیم کن، کلش تا 2 پی سوم اومده، 1 سوم شده، پس ضریب 3 داشته، برعکسه. اگه تا 6 پی بره، اگه تا 6 پی بره 3 برابر شده، پس ضریب 1 سوم داشته، 1 سوم x یا سینوس x سوم. اینا رو ندارید، اینا مال 12مه. تغییرات طولی مال 12مه. ولی حالا چرا دارم میگم؟ به خاطر اینکه سوال که تو کنکور میاد، سوال تو کنکور میکسش میاد، ترکیبی میاد. خب مثلا نگاه کن، تو الان میخوای ببینی این نمودار چیه، نمودار رو بهت میدم، نگاه کن عزیز من، مثالو ببین، میخوای ببینی این چیه. اولا شکل شبیه سینوس یا کوسینوسه، هیچ چی نشونت نمیدم، فقط اینو نگاه کن شکل این. الان دانش آموز 11 منی، 20 دقیقه هم درس دادم، این شبیه سینوس یا کوسینوسه؟ آها صدا، خب اوکی الان درستش میکنیم. مهدی جان ببندم باز کنم، بنویس اونجا برام، الان درستش میکنم. مرسی.
الان دیگه منو دارید دیگه شما، درسته؟ خیلی ممنون. خب مهدی جان مرسی. خب درسته بچهای من؟ بیاید اینجا. چه موقعی هم صدامو قطع شد؟